بسم الله الرحمن الرحیم. خب امروز ما میخوایم داستان اسامه ابن زید رو با هم بخونیم. ابن زید ابن حارثه، پسرخوانده پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم. اگه بیادتون باشه در جلسه قبل ما اشاره کردیم که زید ابن حارثه چگونه در جنگ موته به شهادت رسید. 3000 سپاهیانی که پیامبر فرستاد برای اینکه بتونن انتقام عمر ابن حارث رو بگیرن که فرستاده پیامبر بود، توسط قساسنه دستگیر شده بود این رسول، این فرستاده و این سفیر، و دست و پاشو بسته بودن و سرشو قطع کرده بودن. و خب یک سپاه خیلی عظیمی هم اونها فراهم کردن از مشرکین عرب که در اونجا بود، مرکب از فرض کنید 200,000 نفر فکر میکنم و حدود 100,000 نفر هم سپاه رومیان اومدند و سپاه خیلی عظیمی اومده بود. حالا سپاه 3000 نفره در برابر اون قرار گرفتن. اشاره کردیم که چه اتفاقی افتاد. جالب هست، فقط میخوام این اشاره رو بکنم که در روایات نقل شده که در اون روز که وقتی اینها مثلا شهید شد زید ابن حارثه چه وضعیتی داشت، و حتی وضعیتی که نقل شده در مورد، چون پیامبر 3 نفر رو برگزیده بود برای اینکه اینها انتخاب بکنن مسلمان ها. اول زید ابن حارثه اگر کشته شد، بعد جعفر ابن ابی طالب، بعد عبدالله ابن رواحه، بعد دیگه خودشون انتخاب بکنن. نقل میشه که وقتی که نگاه کردن دیدن بیش از 50 ضربه نیزه و شمشیر خورده و همه هم در روی سینه‌هاش خورده جعفر ابن ابی طالب. و این صحنه‌ایه که تاریخ همیشه نقل میکنه که اصلا نشون میده که اینها رو در رو اصلا اهل فرار هم نبودن، انسان‌هایی بودن که واقعا آرزوی این رو داشتن که به اینکه به لقاء الله برسن، اونن در برابر انسان‌هایی که سراسر شر و بدی بودن که تاریخ بشری اون رو نشون میده. و در اون واقعه نقل شده که وحی به پیامبر خدا رسید قبل از اینکه خبر بخواد برسه. قبل از اینکه خبر بخواد برسه از میدان جنگ که چه اتفاقی افتاده، پیامبر بهش وحی اومد، گفت الان پرچم به دست زید ابن حارثه است، اما زید شهید میشه. میگه جعفر پرچم رو میگیره، اما جعفر هم شهید میشه. اما عبدالله پرچم رو میگیره و عبدالله هم شهید میشه. و در حالی که اشک از چشمان پیامبر سرازیر بوده، میگه پرچم رو شمشیری از شمشیرهای خدا به دست گرفت، اما این میتونه پیروزی بیاره و غلبه بکنه بر اون شرایط جنگی و ما موفق خواهیم شد. و این واقعی بود که در اونجا اشاره کردیم که در اون جنگ اتفاق افتاد و زید ابن حارثه به شهادت رسید. اما خب زید ابن حارثه همجوری که خودش محبوب رسول خدا صلی الله علیه و سلم بود، داستان امروز ما هم گفتیم خب داستان اسامه هست، پسر زید. نقل شده که حضرت عمر میگه، حضرت عمر پسرش میگه، حالا ما اشاره خواهیم کرد، میگه نگاه کن بابا، پدر اسامه محبوب ترین انسان نزد رسول خدا بود، از پدر تو محبوب تر بود و پسرش هم از تو محبوب تر بود نزد رسول خدا. حالا اشاره خواهیم کرد چه موضوعی که ابو عمر این رو به پسر خودش عبدالله ابن عمر اشاره میکنه. اما ببینیم خب اسامه کی به دنیا اومد. نگاه کنید، در سال 7 قبل از هجرت، یعنی 7 سال قبل از هجرت، رسول خدا صلی الله علیه و سلم که واقعا در بدترین شرایطی که در اون موقع قرار گرفته بود، زیر آزار و اذیت مشرکین، و این فشارها خیلی زیاد شده بود. میدونید فشارها واقعا وقتی به تاریخ نگاه میکنیم میبینیم پیامبر خدا چگونه تونست در اون شرایط این همه سختی و رنج رو تحمل بکنه. اما در همون شرایطی که خب این همه شکنجه، فشار قریشیان، تبلیغات روانی، محرومیت و که داستان خودتون بهتر از هر کسی میدونید چه شرایطی بود، برای پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم خبر آوردن که بیاید ام ایمن در واقع کسی بود که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم رو سرپرستی کرده بود، یعنی کمک کرده بود بالاخره در این سالهایی که پیامبر یتیم بودن بالاخره در نزد ابو طالب و عبدالمطلب. اینها این در واقع مثل نقش یک مادر رو بازی کرده بود. حالا کسی کنیزکی بود که اونجا کنیز بود، کار انجام میداد. این همسر همین زید ابن حارثه شده بود در اون زمان. خبر آوردن که ام ایمن بیاد که یک پسری رو به دنیا آورده. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم خیلی از این صحنه خوشحال شد. علیرغم اون همه فشاری که بود، چهره پیامبر شادمان شد و این پسر رو آوردن و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم گفتش که بله این رو اسم گذاری کردن. اسمش هم گذاشتم اسامه ابن زید که دیگه بالاخره این یک واقعیتی بود که در اون جریان اتفاق افتاد و این شادمانی که در قلب پیامبر با تولد این بچه رخ داده بود به حدی بود که میشه گفت کسی در یک خانواده پدری خدا بهش به فرزندی بهش میده، و چون جایگاهی که هم ام ایمن داشت و هم زید ابن حارثه نزد پیامبر داشت، حالا این فرزندشون هم به همین صورت.
بله این مثلا ایمن خوب اسمش در واقع بود برکه الحبشیه و این کنیش بود ایمن و این به صورت یک کنیزی بود که برای آمنه بنت وهب که مادر رسول خدا صلی الله علیه و آله بودش که این چه در زمان آمنه چه بعد گفتیم که پیامبر رو تحت تربیت و حضانت خودش قرار داده بود و پیامبر هم از زمانی چشمشو باز کرده به دنیا این رو دیده بود و این براش خیلی پیامبر ارزش داشت این ایمن و نسبت به این واقعا صادقانه علاقه داشت، محبت داشت و چرا که دیگه کسی دیگه نبود، یعنی میشه که تمام خانواده پیامبر دیگه همین براش محسوب میشد. و از اون طرف هم خب این زید هست. خب ببینید زید هم ما داستان رو گفتیم که چگونه پیامبر خدا صلی الله علیه و آله نسبت به اون علاقه داشت که حتی قبل از اسلام اونو پسرخونده خودش اعلام که از من ارث میبره، من از اون ارث میبرم تا این اندازه و میشه گفت محرم اسرار پیامبر بود و محبوب ترین فرد به نزد پیامبر محسوب میشد. و خب مسلمان ها وقتی شادمانی رو در چهره پیامبر با تولد اسامه دیدن اونها هم همینجوری خوشحال شده بودن و این اون روز تولدش برای همه مسلمانان یک شادمانی به حساب می اومد. این بود که اسمی رو میذاشتن هب ابن الحب، یعنی محبوب، پسر محبوب، که کسی که پیامبر خدا اینقدر علاقه داشت و این یک واقعیتی بود که در اونجا ما میتونیم در این صحنه تاریخی ببینیم. رسول خدا صلی الله علیه و آله خیلی نسبت به این محبت میکرد، همون گونه که به فرزندان حضرت فاطمه رضی الله عنها این محبت رو میکرد که حتی همون گونه که با حسن برخورد میکرد همون گونه با اسامه ابن زید برخورد میکرد، با این تفاوت که حسن خب خیلی شبیه چهره پیامبر بود، سفید پوست بود و فلان، اما مثلا اسامه خب چهره سیاهی داشت و بالاخره نوع صورتش و گونه‌هاش کاملا متفاوت بود بالاخره با توجه به اینکه حبشی بود مادرش و اینها. اما رسول خدا صلی الله علیه و آله در محبت بین این دوتا واقعا هیچ تفاوتی قائل نمیشد و این روی این پاش میذاشت، اون رو پاش اون ور پاش میذاشت و یکی دیگه رو، و این یک حالتی بود که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله نسبت به اینها داشت و همیشه میگه خدای من این دوتا رو دوست دارم، اسامه رو دوست دارم، حسن رو دوست دارم، تو اینها رو دوست داشته باش. و این محبت پیامبر رو همه میدیدن. میدونید این چیزی نبود که کسی بتونه به همین راحتی نظر بده. روزی نقل شده که اسامه ابن زید خب بازی میکرد، سرش خورد به در، این مقدار زخمی شد و خون سرازیر شد. پیامبر صلی الله علیه و آله به ام المؤمنین عایشه گفت خب برید این مثلا زخم صورتش رو برطرف بکنید، پاک کنید، ولی خود پیامبر طاقت نداشت. خود پیامبر اومد شروع کرد به مداوا کردن این زخم و حتی این زخم خونها رو پاک میکرد و تمیز میکرد تا خیال پیامبر خودش راحت بشه که دیگه این زخم خونریزی نمیکنه، مثلا به اصطلاح ما امروز عفونت نمیکنه. ببینید این اوج محبتی بود که بین پیامبر خدا و پسر زید و اسامه صورت گرفت. حالا در مورد زید هم گفتیم همین جوری بودش. اینجا یک اتفاقی افتاده. یا کنید داستان نقل میشه که حکیم ابن حزام، اگه یادتون باشه حکیم ابن حزام پسر برادر خدیجه رضی الله عنها بود، ام المؤمنین خدیجه. میگه که در یکی از این جنگ هایی که رخ داد با قریش یک لباس گران قیمتی رو به 50 درهم آورد از پادشاه ذی‌یزن خریده بود و به پیامبر خدا صلی الله علیه و آله داد. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله این رو قبول نکرد، گفت چرا که در اون موقع این مشرک بود این حکیم ابن حزام، و گفت این رو به قیمت بگیریم. و بعد پیامبر وقتی یه بار لباس روز جمعه پوشید دیگه این لباس رو در آورد، این لباس رو داد به اسامه ابن زید و اسامه بین جوانها راه میرفت. خیلی جالبه، بین جوانای همسن سال خودش از مهاجر انصار راه میرفت و خوشحال بود که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله همچین لباسی رو من داده و این توجهی بود که اون در اون موقع به ایشون وجود داشت. مازاد بر همه اینها ما میبینیم که اون صفات خاصی که بین محبت پیامبر بود و اسامه همیشه خودشو نشون میداد. یک نکته بسیار زیبایی که در حالات اسامه وجود داشت، بسیار باهوش بود، بسیار با مدیریت و توانمند بود، شجاع بود. میشه گفت شجاعتش واقعا خارق العاده بود نسبت به جوانان همسن و سال خودش. حکمت در کارها و رفتارهاش داشت و پیامبر میدید این حالات رو در این، و انسانی نبود که دنی و پست باشه. مردم هم از رفتارهای اسامه خیلی خوششون میومد علیرغم این سن کمی که داشت. بسیار با تقوا بود و میگم یک نمونه الگوی واقعی که میشه گفت ما اصلا شاید اصلا به ذهن ما هم نرسیده. متاسفانه میگم ما وقتی زندگی اصحاب رو نمیدونیم خیلی از مسائل رو از دید ما پنهان میمونه. میگن که نقل شده که حتی روز جنگ احد اسامه ابن زید با تعدادی از بالاخره نوجوانان اومدن پیش پیامبر خدا گفتن ما میخوایم جهاد کنیم در راه خدا. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله
گفت ما نمیشه شما این کار رو بکنید، شما سنتون کمه و تعدادی اونها که دید که توانمندی دارن آورد گفت شما نه، کم سن و سال شما رو من نمیبرم برای جهاد و اسامه رو برگردون، در حالی که اسامه گریه میکرد و اندوه داشت که چرا نتونسته در این جنگ که مثلا همراه پیامبر خدا باشه. تا اینکه در جنگ خندق میگه اسامه دوباره با تعدادی از این نوجوانان اومده بود، حالا سنش هم کمی بیشتر شده بود و هی قدش میکشید که پیامبر خدا مثلا بزرگ شده، تا پیامبر دلش با حالش سوخت، گفت تو بیا با ما همراه بشو و بهش شمشیری داد که تا بتونه در راه خدا در این مسیر همراه باشه، در حالی که سنش 15 سال بود. و اینها همه لحظاتیه که ما نمیتونیم میگم به همین راحتی این تصاویر رو به صحنه بکشیم. در روز جنگ حنین در حالی که مسلمانان خیلی هاشون دچار شک و تردید شده بودن و میدان رو خالی کرده بودن، اسامه ابن زید، خوب دقت بکنیم، با عباس عموی پیامبر، با ابو سفیان ابن حارث ابن سرعمه پیامبر و 6 نفر دیگه که از بزرگان صحابه بودن کنار پیامبر ایستاده بودن و از پیامبر دفاع میکردن، علی‌رغمی که این گروه اندک بود تونست یک پیروزی رو بالاخره بیاره که حالا یه روز بعد میگم بعد هر گروه قصه ها رو در جای خودش باز کرد که این جنگ حنین چگونه بود و چه اتفاقاتی افتاد که سبب شد که بالاخره اینها اونجا قهرمانی خودشون رو در دفاع از اسلام و مسلمانان نشون بدن. اما ببینیم خود داستان چی میشه. الان با توجه به اینکه وقت ما به پایان رسید، ما ادامه داستان اسامه ابن زید رو میذاریم برای جلسه بعد. با ما همراه باشید تا جلسه دیگه بتونیم که دنباله داستان رو با هم بخونیم و ترجمه بکنیم. خدایا رو نگهدارتون.